بله سلام علیکم بفرمایید. سلام استاد انصاری عزیز. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سلامت باشید. حال شما خوبه؟ زنده باشید. قربان شما. خیلی متشکرم. فریبرز هستم. آقا فریبرز گرامی بفرمایید. استاد انصاری عزیز عرض حضور حضرت عالی در مورد وحدت شیعه و سنی فرمودی. بله. والا با این کارهایی که اینا میکنن استاد انصاری عزیز من نمیدونم چه جوری قراره وحدت انجام بشه. مثلا میان دروغ‌های نسبت میدن به حضرت عمر که ایشون نمیدونم زده در خونه رو شکونده، بعد نمیدونم آتش زده و بعد زده به پهلوی حضرت فاطمه. از این خود اولاتی که اصلا هیچ کدوم وجود خارجی نداره، اصلا وجود تاریخی نداره. من این همه تاریخ رو بررسی کردم ببینم اجماعی هست این قضیه، مثلا ندیدم همچین. مثلا من ببینید مثلا یه خانومی دیدم از خواهرای زینبی هستن تو ولایت، مثلا اومده بود میگفت آره از طبری مثال میزد که آره طبری در اینجا گفته است که نمیدونم حضرت عمر اومده تهدید به آتش زدن کرده است. حالا من جواب اینو میسپارم شما جواب بدید، من وارد این نمیشم، ولی میخوام اینو بگم بنده که تاریخ اسلامو نگاه میکنم همین طبری روایت‌های مختلف داره، خب که نیومده تصحیح سندی کنه. همین طبری بر خان واقدی نشسته مثل محمد بن عمر واقدی، مطالب خیلی از این گرفته. یه مطلبی از واقدی من میخوندم که میگفت که یک سری بار جو بوده از فلک فرستاده بودن، از خیبر فرستاده بودن که بره خونه حضرت فاطمه، منزل حضرت فاطمه و این جمله رو میاره که فاطمه بیمار بود و محسن را نیز داشت. خب یعنی که اصلا اون قضیه که میگن یعنی محسن به دنیا آمده بوده طبق نظر واقعی که میگه، یعنی این که این شیعه میاد دروغ میگه آقا در رو زدن پلو سخت جنین شد و محسن سخت شد. یعنی اگر ایشون میخواد به تاریخ میخواد این از طبری استناد کنه که بخواد حضرت عمر رو بکوبه، خب این واقعی هم همچین مطلبی گفت، یعنی کل نظر شیعه رو چی باد هوا میکنه. درست. این قضیه دروغ که میبندن به حضرت عمر که نمیدونم در رو کوبیده و سخت جنین شد. بعد اونجور که من تاریخ رو دیدم اصلا اینا چوب نداشتن که بخواد در درست کنن. مثلا 5 سال قبل از بعثت همین طبری می نویسد وقتی کعبه رو میخواستن تعمیر کنن یک کشتی بوده میره از رومیان رو میخرن با چوبش استفاده میکنن. در مدینه چوب خیلی ارزش داشته، درخت ارزش زیادی داشته که رسول الله صلی الله علیه و آله دستور میده درخت‌ها قطع نشن. حتی در جنگی که شما که استاد ما با یهود انجام میشه یه چند تا درخت آتش میگیره یا قرار قطع بشه آیات قرآن نازل میشه، قدر اهمیت داشته قضیه. و چوب کجا بوده که بیان حالا در بسازن؟ خب من بنده هیچ اجماعی تو این قضیه ندیدم، فقط تنها مستمسکی که اینا دارن این است که چند تا روایت میارن که آقا حضرت عمر اومده تهدید کردن به آتش زدن و از این حرفا، که این جواب اینو من که میگم شما چون استاد هستین تو این زمینه چون مربوط به احادیث میشه من تو تاریخ اسلام میشم مطالعه میکنم، اینو میسپارم حضرت علی جواب بدین برنامه. در نهایت برای اینکه دهن همه اینا بسته بشه من یه چند بیت شعر دارم اگه اجازه بدین. بفرمایید. من چند بیت رو بخونم. بفرمایید. ببین این این اشعار بینندگان دقت کنن، باید تاریخ اسلام رو بدونن و تهمت هایی که به اهل سنت زده میشه از طرف غلات شیعه و رافضی‌ها رو بدونن تا بتونن تشخیص بدن این ابیات رو. درست. این چند بیتی که بنده سرودم اینه: چون هنگام علی نبود در سقیفه، به جرمش قابض الارواح اسرائیل را گرفتند. چو اجماعی نبوده بر علی اندر سقیفه، به جایش سقف‌های هر سقیفه را گرفتند. فدک زول نبوده است ملک ام ابیها، به جایش مالکان پارک فدک را گرفتند. چو از اول نبوده است خانه را درب، چو از اول نبوده است خانه را درب، به جرمش درب سازان مدینه را گرفتند. ز مدتها پیش بیمار بود ام ابیها، ز بعد فوت صدیقه صدیق و فاروق را گرفتند. جنایت
شمر و سنان ابن انس کرد، به جایش بوهریره انس بن مالک را گرفتند. یه مداحی در ولایت شعر میگفت، ز دستش بند تنبان را گرفتند. یه شخصی در ولایت کذب میگفت، ز کذبش ابن ماجه اهل قزوین را گرفتند. چو تکذیب کرد صادق این روافض، به جایش مالک و بن حنبل را گرفتند. چو قالی رافضی گوید اکاذیب، به جایش جمله اهل سنت را گرفتند. چو هلی از روافض گوید هر کس، به جایش ابن قیم ابن تیمیه گرفتند. زنان نوح و لوط جرم کردند، به جایش مادران مؤمنان را گرفتند. امام عصر دیریست نیامد، به جرمش بیچاره محمود را گرفتند. به جای هر بیتی از شعر این حقیر، 2 تن قند فریمان را گرفتند. استاد انصاری عزیز، ببین عزیز من، در نهایت قربان شما، در نهایت ببین اینا بنده بر اساس بررسی‌ای که در تاریخ اسلام کردم و همونجا اول گفتم و اتهامایی که غلات شیعه به اهل سنت میزنن که خلاف اجماع تاریخ هست، بله، و کلا مطالبی که دست اومد این ابیات به ذهن اومد. و در نهایت اگر این مطالبی که غلات شیعه بر علیه اهل سنت و اون معتقدات اصلی اهل سنت و بزرگان اونها که خلاف اجماع تاریخ اسلام است و مستند تاریخی است که این اتهامات رو دارن میزنن، این غلات شیعه دست از این بر ندارن، آقا ما وحدت شیعه سنی نداریم، اصلا همچین چیزی معنی ندارد، مخصوصا توی این قضایایی که پیش اومده جدیدن. خب با من اگه امری ندارید من دیگه زنده باشید. التماس دعا الله متعال حفظتون کنه برادر عزیز. همچنین قربان شما، همچنین بزرگواری دارید. زنده باشید. قربان شما، خدا نگهدار. خدا نگهدارتون. من تشکر میکنم از برادر عزیز و بزرگوارمون آقا فریبرز گرامی در مورد روایتی که ایشون ذکر کردن. عزیزانمون در اتاق فرمان اگر لطف بکنن این رو نشون بدن. این کتاب تاریخ الامم و الملوک است مال طبری. اینها چون از مصادر حدیث نمیتونن یک روایت صحیح بیارن که حضرت عمر رضی الله تعالی عنه رفته باشه خون حضرت فاطمه رو آتیش زده باشه و به شکم ایشون زده باشه و سخت جنین کرده باشه. من همون جملاتی که همیشه تکرار میکنم، بالفرض اگر عمر این کارو کرده، اگر علی در اون خانه وجود داشته، اون عمر ما نیست و اون علی هم علی ما نیست. چون عمر ما به خودش جرئت نمیداد که بره خونه دختر پیامبر رو آتیش بزنه و به شکم ایشون در بزنه که سخت جنین بکنه، و علی ما انقدر دیوس و بیغیرت نبود که تو خونه بشینه و از زنش دفاع نکنه. این اولا. ثانیاً در مورد روایاتی که اینا مطرح میکنن ما بارها صحبت کردیم. من چون ایشون روایت طبری رو ذکر کردم، برای نمونه این روایت رو ذکر میکنم در این برنامه. دوستان عزیز نشون بدن. این روایت طبری است در جلد دوم صفحه 202. میگه حدثنا ابن حمید. از همینجا شروع میکنیم. راوی اول. شما دیگه روایت رو خودتون از همینجا بسنجید. بعدش در اینجا میگه که اتا عمر بن خطاب منزل علی. عمر بن خطاب به منزل علی آمد. و فیه طلحه و زبیر و رجال من المهاجرین، که در اونجا طلحه و زبیر و تعدادی از مهاجرین بود. فقال والله لاحرقن علیکم او لتخرجن الى البیعه. میگه که والله که این خانه را بر شما آتش خواهم زد یا اینکه بیاید بیرون و بیعت بکنید. فخرج علیه الزبیر مسلطا بالسیف. زبیر شمشیرش رو برداشت و حمله کرد به جان چیز. فاثر فسقط السیف. پاش به چیزی گیر کرد و افتاد و شمشیر دستش. فوثبوا علیه فاخذوه. این رو دستگیرش کردن و بردن. این روایت طبری است. این روایت از اول و آخرش درب و داغون است که اصلا نیاز به بررسی سندی نداره. و اگر کسایی که سرشون میشه
مسائل علم حدیث، اگر که خواستن ما براشون مفصل این رو بررسی هم خواهیم کرد. ثالثاً کتاب طبری کتاب تاریخ است. در کتاب تاریخ همونطوری که در مقدمه ایشون گفته من هر چی که شنیدم در این کتاب نوشتم، هر چی رو که در مورد وقایعی که رخ داده شنیدم در اینجا نوشتم. بررسی سندی و اینکه این روایات صحیح هست و صحیح نیست برمیگرده به کسانی که تسلط دارن در بررسی روایات و این روایات باید بررسی سندی بشن. این راویان دروغگو هستن، راستگو هستن، آیا این روایاتی که ذکر کردن واقعیت داره، اصلا اینا این مسئله رو دیدن یا اینکه از کسانی دیگری شنیدن، دینشون چطوره، عقیدهشون چطوره. یک نکته اینجا اشاره بکنم، ابن حمید ایشون متوفای سال 248 است، یک انسان دروغ پردازه ابن حمید و امام ذهبی در موردش میگه که کان والله یکذب، این انسان به خدا قسم که دروغ میگفت. از همه جالبتر اینه که در هفته گذشته اگر یادتون باشه من نشون دادم که قزوینی بعد از اینکه همه این مصادری که بارها نشخوار کرده و ما پاسخ دادیم دیگه چیزی پیدا نکرده بود، رفته به سراغ کتاب سلیم ابن قیس هلالی و انشاءالله کلیپ جدیدش به زودی پخش خواهد شد. دوستان زیر کار هست که عنوان کلیپ هم جالب است، قزوینی با هلالی باز با باز کند امجنس با امجنس پرواز. این عنوان کلیپ است که انشاءالله به زودی پخش خواهد شد. اما همه اینا رو میذاریم کنار، بالفرض محال این روایت صحیح، سندش هم صحیح، رواتش هم صحیح. حضرت عمر اومده همین تهدید رو کرده. در کجا این روایت گفته که خونه رو آتیش زد، فاطمه بین در و دیوار موند، سقط جنین کرد؟ در کجا روایت گفته؟ فقط تهدید اومده. خب یک شیعه بگه خب عمر چرا رفته تهدید کرده؟ آیا با تهدید باید بیعت گرفت؟ ما میگیم که حضرت عمر یک حرف جالبی داره، میگه که لولا علی لهلك عمر، اگر علی نمی بود عمر هلاک میشد. چرا هلاک میشد؟ چون همه کارهایی که حضرت عمر انجام میداد، کارهای مهمی رو که در دوران خلافتش یا در دوران حیاتش بعد از اسلام، بعد از وفات پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم انجام داده، با مشوره یا طبق آموزه های سیدنا علی رضی الله تعالی عنه بوده. میگید چطور؟ آیا خونه رو آتیش زدن، به زور بیعت گرفتن، این از آموزه های علی است؟ بله، علی اینو گفته. تازه عمر کسی رو نکشته، علی میگه بکشین کسی که بیعت نمیکنه بعد از اینکه مهاجرین و انصار کسی رو به عنوان خلیفه تعیین کردن. باورتون نمیشه؟ من این رو مدرکشون نشون میدم. این کتاب نهج البلاغه، دوستان نشون بدن. اینم شناسنامش، اینم نامه 6 نهج البلاغه. در اینجا میگه که انما بایعنی قوم الذين بایعوا ابابکر و عمر و عثمان علی ما بایعهم علی. با من قومی بیعت کردن همان گونه که با ابوبکر و عمر و عثمان با همون روش بیعت کرده بودن. فلم یکن للشاهد ان یختار ولا للغایب ان یرد. کسی که شاهد بود حق نداره کسی دیگری رو انتخاب بکنه و کسی که غایب بود حق نداره حرفشون رو رد بکنه. انما الشورى للمهاجرین و الانصار، شورا از آن مهاجرین و انصار است. فان اجتمعوا علی رجل و سموه اماما کان ذلك لله رضا. اگر که جمع شدن مهاجرین و انصار کسی رو به عنوان امامشون تعیین کردن، در این کار رضای خداوند است. قزوینی اومده گفتیم بر اساس اعتقادات معاویه علی این چیزو نوشته، یعنی بر اساس اعتقادات معاویه علی رضی الله عنه به خدا تهمت بسته. گفته که در شورای مهاجرین و انصار رضایت الله سبحانه و تعالی است. فان خرج عن امرهم خارج، اگر کسی از امر اینها خارج شد، بعد از اینکه مهاجرین و انصار کسی رو تعیین کردن، بتعن او بدعت، تعن وارد کرد در خلیفه یا بدعت جدید آورد، ردوه الی ما خرج منه، اونو برمیگردونن به اون راه صحیح و صواب که برگرده از این اعتقادش. فاین ابا، اگر این شخص ابا ورزید، طغیان کرد، این کار رو انجام نداد، چی کار میکنن؟ قاتلوه علی اتباعه غیر سبیل المؤمنین،
باش می جنگن به خاطر اینکه این شخص راهی غیر از راه مؤمنین رو انتخاب کرده. ببینید حضرت سیدنا علی رضی الله تعالی عنه میگه باید باهاش جنگید، باید اونو کشت. تازه اگر این روایت بالفرض محال صحیح هم باشه تهدید هست و تهدید، جواز تهدید از کجا گرفته شده؟ از فرمایشات سیدنا علی رضی الله تعالی عنه گرفته شده. من همین ترجمه رو اگر دوستان نشون بدن، اینو ترجمه خود آقای دشتی، اگر سر باز زد با او پیکار میکنند زیرا که به راه مسلمانان در نیامده. خود ترجمه خودشون میگه که اگر کسی که بیعت نکنه بعد از اینکه مهاجرین و انصار کسی رو به عنوان امامشون تعیین کردن. و اگر تهدیدی هم وجود داشته در اینجا، این تهدید بر اساس دستور سیدنا علی رضی الله تعالی عنه و فرمایشات سیدنا علی رضی الله تعالی عنه بوده و صحابه میدونستن که قضیه حکومت داری و خلافت پیامبر صلی الله علیه و سلم به اندازه مهم هست که نباید اولا در تعیین خلیفه تأخیر بشه. به خاطر همین بعد از وفات پیامبر صلی الله علیه و سلم مباشرتا اومدن خلیفه تعیین کردن، جانشین تعیین کردن تا مسلمان‌ها بی سرپرست نباشن.